تقاضای عجیب شهبانو فرح از دختر موتورسواری که باعث واکنش شدید اطرافیان ایشون شد و به شهبانو فرح با نگرانی گفتند این کار خطرناکه، شما نباید ریسک این کار رو بپذیرید. ماجرا از چه قراره؟ با ما همراه باشید تا با هم ببینیم چه اتفاقی اخیراً افتاده. فقط قبل از شروع ویدیو ممنون میشم کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش هم فعال کنید تا از جدیدترین اتفاقات خاندان پهلوی با خبر بشید. در یک روز گرم تابستونی شهبانو فرح دختر موتورسواری رو دید و با شور و اشتیاق با اون دختر از خاطرات موتورسواریش در سالهای گذشته گفت و ابراز کرد که چقدر دلتنگ اون حس آزادی و هیجانه. شهبانو به دختر موتورسوار گفت میخوام یه بار دیگه سوار موتور بشم. اما اطرافیانش به سرعت واکنش نشون دادن. یکی از مشاورانش با نگرانی گفت شهبانو این کار خطرناکه. شما نباید این ریسک رو بپذیرید. دیگران هم نگران بودن و تاکید کردند که این کار میتونه عواقب جدی به همراه داشته باشه. اما دختر موتورسوار با لبخندی دلنشین به شهبانو گفت موتورسواری نه تنها یه ورزشه بلکه حس آزادی و قدرته. شما هم میتونید این حس رو دوباره تجربه کنید. شهبانو تحت تاثیر این کلمات قرار گرفت و تصمیمش رو گرفت. اونا به یه جاده زیبا و بدون ترافیک رفتن. شهبانو با کلاه ایمنی و دلی پر از شوق سوار بر موتور شد. در این لحظه تمام نگرانی‌ها و محدودیتاش به فراموشی سپرده شد. حس جوونی آزادی دوباره در وجودش زنده شد. این دیدار نه تنها به یه خاطره شیرین تبدیل شد، بلکه نمادی از احترام و دوستی میان دو زن مستقل و قوی بود. شهبانو فرح و دختر موتورسوار پرچم ایران رو در دل جهان به اهتزاز درآوردن و نشون دادن که گاهی اوقات شجاعت میتونه مرزها رو بشکنه. جالبه بدونید اون دختر موتورسوار دختری ایرانی بود به اسم مارال یازرلو، زاده کلارآباد مازندران و ساکن هند، با داستانی پر از هیجان و شور. در سال 2018 به عنوان یکی از 100 زن BBC شناخته شد. او با رکوردی حیرت انگیز 250,000 کیلومتر رو با موتورسیکلت خود طی کرد و لقب ملکه بایک هند را از آن خودش کرد. مارال یازرلو طراح لباس و رکورددار جهانی موتورسواریه که به تازگی تجربه شگفت‌انگیزی رو با فالووراش به اشتراک گذاشته. دیداری از نزدیک با شهبانو فرح پهلوی. او در اینستاگرام خود تصاویری رو منتشر کرده که به گفته خودش هیچ بار سیاسی نداره، بلکه تنها یک لحظه بی‌نظیر و پرافتخار در زندگیشه. در میانه سفر به دور دنیا، مارال تصمیم میگیره به شهبانو فرح ایمیلی بزنه. بعد از چندین پیام به طرز شگفت‌انگیزی موفق به دریافت پاسخ میشه و اجازه دیدن ایشونو میگیره. او با اشتیاق به یاد میاره که شهبانو نه تنها خواهان دیدن موتور او بودند، بلکه ابراز کردند که میخواهند بر روی آن سوار شوند و با آن در خیابان‌های پاریس گشتی بزنند. این پست برای مارال نه تنها یادآور یک ملاقاته، بلکه نماد یک لحظه طلایی و پر از غروره. او با ابراز اینکه در کنار شهبانو مفهوم مهربانی، وقار و اصالت را به وضوح حس کرده، این تجربه را به یک داستان عاشقانه با تاریخ و فرهنگ ایران تبدیل کرده است. این تصاویر نه تنها دلها را به تپش می‌اندازند، بلکه یادآور زیبایی‌های فراموش نشدنی از ایران و ملکه‌ای بزرگ هستند. در یک ملاقات فراموش نشدنی با شهبانو فرح، فضایی پر از شوخی و حسرت حاکم بود. شهبانو با چشمان درخشان و نگاهی کودکانه از مارال خواست که آیا می توانند یک دور با موتور در خیابان‌ها بزنند؟ اما اطرافیان به سرعت مداخله کردند و با نگرانی گفتند که این کار خطرناک است. لبخندها بر لب‌های همه نشسته بود. اما در پس این لبخندها داستانی عمیق و پر از یادآوری وجود داشت. شاید کمتر کسی بدونه که شهبانو فرح
در دوران سلطنت خود عاشق ماجراجویی و تجربه‌های نو بود. او در خاطراتش می‌نویسه که در سفر خانوادگی به جزیره کیش با شاه و فرزندانش به یک تصمیم شجاعانه دست زد و سوار موتور شد. او به دنبال لحظاتی پر از شادی و هیجان برای خانواده‌اش بود. لحظه‌ای که موتور زیرش لغزید و او به زمین افتاد، یادآور شجاعت و روحیه‌اش بود. خوشبختانه آسیبی ندید، اما این تجربه به یک خاطره زنده و فراموش نشدنی تبدیل شد. شهبانو فرح، زنی با روحیه‌ای کاوشگر، همواره به تجربه‌های نو علاقه‌مند بودند. چه در کاخ و چه در دل طبیعت. او به سفر به نقاط دورافتاده ایران می‌رفت تا از مدارس عشایری بازدید کند و با زنان روستایی در مراکز هنری و کارگاه‌ها آشنا شود. این سفرها نشان‌دهنده تعهد عمیق او به درک واقعیت زندگی زنان ایرانی بود. علاقه‌اش به هنر سوزندوزی بلوچی و همکاری با دختران خیاط بلوچ نمایانگر روحیه فعال و جستجوگر او بود. موتورسواری نیز یکی از وجوه بارز شخصیت او بود. زنی که به دور از کلیشه‌های ملکه دربار در متن زندگی واقعی حضور داشت. مارال یازرلو در گفتگویی با شهبانو از تجربیات خودش در سفرهای موتوریش میگه. از ماجراجویی‌هاش در فرهنگ و کشورهای گوناگون و از چالش‌ها و تبعیضایی که به عنوان یه زن با اونا روبرو بوده، اما هرگز تسلیم نشده. این دو زن در اون لحظه با هم ارتباطی عمیق برقرار میکنن. گفتگوهاشون رنگ و بوی از همدلی و درک متقابل داره. هر دو به یاد میارن که چگونه زندگی پر از چالش‌ها اما پر از زیبایی هاست. شهبانو با یادآوری سفراش و تجربه‌هاش در کنار زنان روستایی لبخندی بر لب میاره و میگه زندگی همیشه یک سفر است و ما باید از هر لحظهش بهره ببریم. مارال با اشتیاق تاکید میکنه که این سفرها نه تنها به او قدرت و اعتماد به نفس بخشیده، بلکه به او یادآوری کرده که هر زن میتونه داستان خودشو بنویسه. این گفتگو به اونا یادآوری میکنه که در دنیای پرچالش همیشه باید به جستجوی زیبایی و حقیقت ادامه داد. وقتی مارال یازرلو و شهبانو فرح در آن فضای دلنشین به گفتگو نشستند، یک نقطه اشتراک عمیق میونشون شکل گرفت. جسارت استقلال و عشق به ایران. شهبانو با خطی زیبا و پر از احساس برای مارال نوشت: مارال عزیزم، سفر در این دنیا با موتورسیکلت نمادی از شجاعت، پشتکار و مقاومت دختری از ایران است که برای اولین بار چنین شهامتی نشان داده. باشد که این کار شما الگویی برای همه دختران و بانوانی از ایران و منطقه باشد تا بدانند که حقوق برابر با مردان دارند. این لحظه برای بسیاری یادآور چرخه‌ای از تاریخ است. شهبانو در روزگاری نه چندان دور خود سوار موتور میشد و از محدودیت‌ها عبور می‌کرد. حالا روبروی زنی نشسته که همان مسیر را به شکلی مدرن‌تر و جهانی‌تر طی کرده است. شاید برای یک لحظه دلتنگ آن زن جوانی شود که در کیش سوار موتور میشد، زمین میخورد اما با خنده بر میخواست و به راهش ادامه میداد. دیدار شهبانو فرح با مارال یازرلو خاطره جوانی رو در دل او زنده کرد که با شجاعت و شور زندگی میکرد. شهبانو فرح از همان دوران جوانی نه تنها ورزشکار بودند، بلکه دختری باهوش و ماجراجو با دلی ساده و پاک که هرگز رنگ عوض نکردند. ایشون هنوز هم با اصالت و صداقت خود باقی ماندند. از صمیم قلب برایشان آرزوی بهترین ها را داریم.